یک کشور دوست ارمنستان هست که هیئت عالی رتبه این کشور به ریاست آقای نیکول پاشینیان نخست وزیر ارمنستان جهت ادای احترام به شهدای کشورمون، رئیس جمهور عزیز و همراهان شهید، در رأس هیئتی وارد کشور شدند برای شرکت در مراسم تشییع و تدفین. در این روزها ایران میزبان چهره‌های مختلف و هیئت‌های بلند سیاسی است. نخست وزیر پاکستان قرار هست وارد جمهوری اسلامی ایران و تهران شود. هیئت بلندپایه طالبان امروز صبح در دانشگاه تهران حضور داشتند. اسماعیل هنیه به نمایندگی از فلسطین و مردم غزه در این مراسم شرکت کردند و نماینده ویژه سید حسن نصرالله شیخ نعیم قاسم. همانگونه که در تصویر ملاحظه می‌کنید، نخست وزیر کشور ارمنستان هست که از پلکان هواپیما پایین آمدند و مورد استقبال مقامات بلندپایه ایرانی قرار گرفتند.